بدان زمان که شود تیره روزگار پدر، سراب و هستو روشن شود به پیش نظر. مرا به جان تو از دیرباز می دیدم که روز تجربه از یاد می بری یک سر. سلاح مردمی از دست می گذاری باز، به دل نماند هیچت زراد مردی اثر. مرا به دام عدو مانده ای به کام عدو، بدان امید که رادی نهم ز دست مگر. نگفته بودم صدره که نان و نور مرا گر از طریق بپیچم، شرنگ باد و شرر. کنون منی در حبس و بند خصم نیم، که بند بگسلد از پای من بخواهم اگر. به سایه دستی بندم ز پای بگشاید، به سایه دستی برداردم کلون از در. من از بلندی ایمان خیشتن ماندم در این بلند، که سیمرغ را بریزد پر. چه درد اگر تو به خود میزنی به درد انگشت، چه سجن اگر تو به خود میکنی به سجن مقر. به پهن دریا دیدی که مردم چالاک برآورند ز اعماق آب تیره درر. به قصه نیز شنیدی که رفت و در ظلمات کنار چشمه جاوید جست اسکندر. همین ترانه شنفتی که حق و جاه کسان نمیدهند کسان را به تخت و در بستر. نه سعد سلمانم من که ناله بردارم، که پستی آمد از این برکشیده با من بر. چو گاه رفعتم از رفعتی نصیب نبود، کنون چه مویم کافتاده‌ام به پست اندر. مرا حکایت پیرار و پار به پنداری ز یاد رفته، که با ما نه خشک بود نه تر. نه جخ شباهتمان با درخت باربری، که یک بدان سال افتاده از ثمر دیگر. که سالیان دراز است که این حکایت فقر حکایتی است که تکرار می شود به کرر. نه فقر باش بگویم چیست تا دانی، وقیح مایه درختی که می شکوفد بر. در آن وقاحت شورابه که از خجالت آب، به تنگ بالی بر خاک تن زند آذر. تو هم به پرده مای پدر، مگردان راه مکن نوای غریبانه سر به زیر و زبر. چه تو افتاده که می ترسی ار گشایی چشم، تو را مساید رؤیای پرتلألؤ زر. چه تو افتاده که می ترسی ار به خود جنبی، ز عرش شعله در افتی به فرش خاکستر. به وحشتی که بیفتی ز تخت چوبی خیش، به خاک ریزدت احجار کاغذی افسر. تو را که کسوت زرتار زرپرستی نیست، کلاه خیش پرستی چه می نهی بر سر. تو را که پایه برآب است و کارمایه خراب، چه پی فکندن در سیل بار این بندر. تو که از معامله جز باد دست گیرت نیست، حدیث باد فروشان چه می کنی باور. حکایتی عجب است این، ندیده ای که چسان به تیغ کینه فکندندمان به کوی و گذر. چراغ علم ندیدی به هر کجا کشتند، زدند آتش هر جا به نامه و دفتر. زمین ز خون رفیقان من خضاب گرفت، چون این به سردی در سرخی شفق منگر. یکی به دفتر مشرق ببین پدر، که نوشت به هر صحیفه سرودی ز فتح تازه بشر. بدان زمان که به گیلان به خاک و خون غلتند، به پای مردی یاران من به زندان در. مرا تو درس فرومایه بودن آموزی، که توبه نامه نویسم به کام دشمن بر. نجات تن را زنجیر روح خیش کنم، ز راستی بنشانم فریب را برتر. ز صبح تابان برتابم ای دریغا روی، به شام تیره رو در سفر سپارم سر. قبای دیبه به مسکوت قلب بفروشم، شرف سرانه دهم وانگهی خرم جل خر. مرا به پند فرومایه جان خود مگذار، که تفته نایدم آهن بدین حقیر آذر. تو راه راحت جان گیر و من مقام مصاف، تو جای امن و امان گیر و من طریق خطر.